بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. کتاب القسمه. در کتاب فقه میسر کتاب دیگری آورده در باب تقسیم کردن مال شرکت و در درس گذشته هم اشاره کردیم که بهتر این بود که این کتاب بعد از کتاب الشرکه می آورد، چنانچه بعضی از فقها همین کار کردن. در کتاب الشرکه بحث شرکت است و شریک بودن. کتاب القسمت باز همون مال مشترک تقسیم میکنن، پس مناسبت به او باب بیشتر داشته. اما گفتیم به خاطری که قاضی باید یک شخصی رو تعیین بکنه تا مالهای مردم تقسیم بکنه و مردم به او مراجعه بکنن، به این اعتبار شاید متصل به بحث قضاوت و شهادت و اینها آورده. ابتداً آیه مبارکه را آورده که اصل مسئله تقسیم در قرآن کریم اساس دارد و این هم باید بگیم که تقسیم باز به دو قسمه: تقسیم مال شراکت، یکی تقسیم اعیان، یکی تقسیم منافعه که بعداً توضیح میده. تقسیم اعیان یکی که ذات یک چیز رو تقسیم میکنن، مثلا 500 متر زمین است، 250 متر از یک نفر، 250 متر از یک نفر، این میشه تقسیم اعیان. تقسیم منافعیه که نه، با هم مشترکاً از این استفاده میکنیم. یک سال تو از زمین استفاده کن، یک سال من از زمین استفاده میکنم، این میشه تقسیم چی؟ منافع. حالا در آیه مبارکه چیزی که آمده تقسیم اعیان یا تقسیم منافع. تقسیم منافع است در داستان قوم صالح علیه السلام. قوم صالح علیه السلام گفتن که شتری از سنگ بیرون بیاید. خب شتر از سنگ بیرون آمد و بعدا الله تعالی به صالح علیه السلام گفت به اینها بگو که این آب تقسیم شده است بین شتر الله متعال، در حقیقت شتری که به معجزه چی شده به وجود آمده، و شترهای شما و حیوانات شما. یک روز این شتر آب بخوره، یک روز شترها. و نبئهم ان الماء قسمة بینهم، آنها را آگاه کن که آب در بینشان تقسیم شده است. پس این تقسیم منافع شد و اصل تقسیم در قرآن کریم آمده و اصل داره. و روایت بعدی را از جابر رضی الله عنه آورده در روایت سنن ترمذی و سنن ابی داود است. حدیث هم صحیح است. زن سعد ابن ربیع با دو دختر خود آمده پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم، یعنی دو دختر خدا آورده پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم و شکایت کرده. در حقیقت گفته یا رسول الله هاتان ابنتا سعد ابن ربیع، اینها دو دختر سعد ابن ربیع هستند. قتل ابوهما معك یوم احد شهیدا، پدر اینها در روز غزوه احد به همراه تو به شهادت رسیده. و ان امهما اخذ مالهما فلم یدع لهما مالا، کاکای اینها که از مالها رو گرفته حالی به اینها نمیده. در زمان جاهلیت قاعده ولی بود که مرد میراث میبرد، زن میراث نمیبرد. تمام. اینجا هم حالا نفر مرده، نه زن یو میراث برده، یعنی نفری که در غزوه احد کشته شده، نه زن یو میراث برده نه دخترهایو، پسرم نداره. پس میراث رسیده به کی؟ به برادر. برادرم گرفته گفته به شما من کار ندارم. این زن آمده به شکایت گفته حالا همچین کاری شده. ولا تنکحان الا ولهما مال، و این دو دختر به نکاح هم داده نمیشوند مگر اینکه مال داشته باشند. یعنی عرف چنین بوده که اگر دختری مال میداشت خواستگاری میکردن، مال نمیداشت خواستگاری نمیکردن. قال الله، پیامبر فرمود یقضی الله فی ذلک، الله در این مورد قضاوت میکند. فنزلت آیه المیراث، آیه میراث در سوره مبارکه نساء نازل شد و برای زنان حق داد مثل که برای مردان حق بوده. بعداً پیامبر صلی الله علیه و سلم فرستاد دنبال کاکای این دو دختر. فبعث رسول الله صلی الله علیه و سلم الی عمهما فقال اعطی ابنتی سعد الثلثین، دو دختر که باشه ثلثان میبره. آیه مبارکه همینه که اگر بیشتر از دو یا بیشتر باشه چی میشه؟ ثلثان میشه. و اعطی امهم الثمن، به مادرشون باز 8 بده چون اولاد بوده 8، و ما بقیه فهو لک، به اعتبار اصوبت ما بقیه هم از او میشه. حالا همین کاری که پیامبر صلی الله علیه و سلم کرد، این در اصطلاح چی میگن؟ قسمت. پیامبر مالا رو تقسیم کرد، مال میراث بوده تقسیم کرده. پس اصل تقسیم در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده. احادیث زیاد آمده. خوب حالا این حدیث آمده. معنی القسمه، معنای تقسیم. القسمه لغتا الاقتسام، قسمت در لغت اقتسام باید تقسیم کردن، یعنی قسمت اسم مصدر است و اقتسام از باب افتعال اصل مصدر است. و شرعاً قسمت یعنی چی؟ جمع نصیب شائع فی مکان معین، جمع کردن نصیب شائع در یک مکان معین. یعنی که
جلوتر حق یکی از این شرکا پراکنده شایعه، حالا همون مشخص میشه. دو نفر شریکن در یک زمینی که 500 متر است، طوری که پیشتر مثال زدیم. حالا جلوتر از این که تقسیم بکنن، هر کدام اینها در هر حصه زمین حق دارن و حق اینا مشخص نیست. خلاصه 250 متر هر کدام حق دارن بدون تعیین که از کدام حصه است. این میگن شایع. و وقتی که باز جدا شد، حق در یک جا تقسیم شد، این بخش طرف راست است و طرف چپ از مه، طرف عقب است و طرف جلو از مه. حالا وقتی این تعیین شد، همین میگن تقسیم. و شرعا جمع نصیب شائع فی مکان معین. سبب القسمه، چی سبب میشه که تقسیم صورت بگیرد بین شرکا؟ طلب و شرکا. سبب چیه؟ طلب کردن خود شریکان، کلهم و بعضهم. چی کلشان طلب کنن، چی بعضی از شرکا هم اگه طلب کنن که این مال میراثه بیایم تقسیم کنیم، دیگرها بگن نه ما راضی نیستیم تقسیم کنیم. خب ما این راضی باشین، ما این نباشین، حق ما رو باید بدیم. بنصیبه علی الخلوص، الانتفاع بنصیبه علی الخلوص. یکی از شرکا خواسته باشد نفع بگیرد از نصیب خود به طور خالص و مستقل. رکن القسمه، اساس و رکن تقسیم چیست؟ ما یحصل به الافراز و التمیز بین الانصبه، آنچه که در بین نصیب شرکا افراز و تمیز بیاید. افراز یعنی جدا کردن، حق هر کدام جدا بشه. رکن قسمت جدا شدن حق هر کدام از شرکاست. حالا به هر طریقی که میخوای بشه، به هر قسمی همین کار حاصل میشه تقسیم کنن. حالا میفروشن، پولا رو تقسیم میکنن، و یا خود زمین تقسیم میکنن، خانه تقسیم میکنن، پولی تقسیم میکنن، هر شیء که است، همین که حق هر کدام مشخص شد، داده شد، قسمت درست شده. اما اگر یک مشکلی وجود داشت که تقسیم صورت نگرفته بود، تقسیم درست نیست، یعنی افراز نیامده بود، تمیز نیامده بود، مالا رو تقسیم کردن اما طوری که بازم حق هر کدام مشخص نیست، رکن تقسیم به جا شده، نه، این قسمت مدار اعتبار نیست. و زمانی مدار اعتبار میشه که حق هر کدام جدا بشه. حالا حق هر کدام چگونه جدا میشه؟ خب اشیا فرق میکنه. اگر از جمله مکیلات بود، با کیل کردن، مثلا گندم، برنج، روغن، امثال اینها که کیلی است. البته این کیلی به اعتبار عرف زمانها فرق میکنه. در گذشته اینا مثلا چی بوده؟ کیلی بوده. امروز هم کیلی فروخته میشه، هم وزنی. کیلی مثلا بوجی برنج، یک گونی برنج، یک گونی گندم و امثال. کل کیل فی المکیلات و الوزن فی الموزونات، هر چیز وزنی بود باز با وزن کردن جدا میشه. و ظرف فی المزروعات، چیزایی که متریه باز با متر کردن. و العدد فی المعدودات، چیزایی که شمارشیه باز به شماره کردن. یک متر، دو متر، سه متر، امثال بود. شرط القسمه، رکن قسمت چی بود؟ جدا کردن حق هر کدام. شرط قسمت چیست؟ شرطها الا یفوت نفعها بالقسمه، ای که نفع این شی با تقسیم از بین نره. مثلا حمامی بوده، میگن بیا حمام تقسیم کنیم، خب حمام از وسط دو تا کنن دیگه، حمام باقی نمیمانه. این تقسیم درست نیست. یکی از طرفین میتونه از تقسیم سر باز بزنه، بگه نه ما تقسیم نمیکنیم، تقسیم کنیم از بین میره. نه ما تقسیم میکنیم، یکی از شریکا بگه بیا از وسط دو تا کنیم. خب این تقسیم تو ضرر به کی میزنه؟ به اون شریک دیگه میزنه. تو به ضرر خود راضی، او به ضرر خود راضی نیست. ولی لحاظا نمیتونه اجباراً این کارو بکنه. ها ترازی داشته باشن میشه بین خود. قاضی این کارو نمیکنه، حتی به قاضی مراجعه کنن، قاضی بگه میگه این کار درست نیست، من نمیکنم. بین خود میرن میگن ما راضییم تقسیم میکنیم. خود هر کار میخواید بکنید، بزنین همه خراب کنید، مال شما هست. اما اگر ترازی نبود، یکی میگفت که تقسیم، یکی میگفت نه تقسیم نکنین، تقسیم نمیشه، درجه آخر چی میشه؟ فروش میشه و حق شفع میشه. شفعه ثابت میشه. این طرف میگه من از همین حمام حق خودتی رو میفروشم. خب میفروشی سیه، بیا شریک میخره یا به هر کس دیگه دوست داری بفروش، اما حق تقسیم نداری. ولهذا لا یقسم الحائط. حائط یعنی باغ. باغ که اگه تقسیم بکنیم باغ خلا دیگه باغی نمیمانه، به هم میخوره. و حمام و غیرهما، هر چیز دیگری که همچنین باشه. یا مثل گفتیم امروزه میتونیم مثال بزنیم، مثل تانگ تیل. یک تانگ تیلی که هست، حالا نفر بیاد بگه من تقسیم میکنم، تقسیم کنه به درد هیچ کدام نمیخوره، پس لازم میتونه طرف دیگه سر باز بزنه. تقسیم نمیکنه، میفروشی بفروش، یا به من یا به هر کسی دیگه. نصب القاسم و اجره، وظیفه حاکم هست یا در حقیقت قاضی هست که یک نفر را نصب کنه، تعیین کند که بین مردم تقسیم کنند. مردم مراجعه میکنن به قاضی این مالهای ماست بیا تقسیم کن. قاضی بازی نفر را میفرسته میگه تقسیم کن. و این شخص هم باید شخص فهمیده و عالمی باشه که بتونه صحیح اینا، یعنی عالم به چی باشه؟ به همون علم تقسیم کردن.
مثلا بفهمه که چگونه تقسیم کنه که حق هر کدام صحیح بشه. ینبغی للامام ان ینصب قاسما یرزقه من بیت المال، معاش او را از بیت المال بده. لیقسم بین الناس بغیر اجرتی، بدون معاش دیگه کار میکنه، معاش از دولت داره. یا اینکه نه، نفر تعیین میکنه معاش هم از بیت المال نمیده، بلکه هر کس پیش او آمد از همون باز یک مقدار معاشی تعیین شده ای میگیره. و جاز ان ینصب قاسما یقسم بالاجره ولا یرزقه من بیت المال. و یجب فی القاسم ثلاثه اوصاف، تقسیم کننده سه وصف باید داشته باشد، نه اینکه باز یک بلای برای مردم ایجور بشه که هر وقت پیشی برن تقسیم کنه باز یک مقدار باید به پول بدن، چنین کنن چنان کنن. اولا یکون عدلا، عادل باشد، فاسق نباشد، معنای عدالت که مشخصه. دوم ان یکون مأمونا، امین باشد. امین خب جز همون عدالته، کسی که امین نباشه عادل نیست، اما اینجا تاکید بیشتر میکنه در حقیقت که امانت دار باشد که مال به او سپرده شود. سوم ان یکون عالما بالقسمه، عالم به تقسیم و فنون تقسیم باشد. انواع القسمه، قسمت به چند نوع است؟ بدون. و القسمه فی الانواع المشترکه نوعان، قسمت الاعیان، قسمت المنافع. قسمت الاعیان المشترکه، اعیان مشترکه چگونه تقسیم می شود؟ و الاعیان المشترکه قد تكون امثالا متساویه، بعضی اوقات اعیان چیزهای متساوی هستند. فرض کنین که 4 تا باغ، هر 4 تا باغ هم مثل همن، متساوی، میخوایم بین 4 نفر تقسیم کنیم، خیلی کار ساده‌ایه دیگه، اعیان متساوی است. یا 4 تا موتر مثلا، یا 4 تا سکیله، هر جنسی که چی باشن با هم متساوی باشن. فقسمتها تكون تمیز الانصبا، همین که تمیز بشه نصیب ها همین کافیه، لا غیر، بیشتر لازم نیست. مثل مکیل، موزون، عددی متقارب. مکیل و موزون هم همچنینه. 100 من برنج از یا 100 گونی برنج از 5 نفر مثلا، خب نفر 20 گونی گندم یا بوجی گندم به اونها میرسه، واضحه دیگه. موزون هم همچنین، عددی متقارب هم همچنین، عددی که به هم نزدیک باشه. و قد تكون اشیاء مختلفه، بعضی اوقات اشیاء مختلفن، مثل دور، خانه ها و العقار یا العقار، همون کلا باغ و زمین و اینها که هست. و العروض، مال هایی که شبیه همدیگر نیستند. و الحیوان، حیوانات. و قسمتها تكون فی معنی البیع، اینجا دیگه تقسیم به معنای بیع هست. یعنی چی؟ فرض کنیم که خانه ای هم هست، زمینی هم هست، باغی هم هست، اینها رو میخوان تقسیم کنن. خب حالا فرض کنیم بین 3 نفره، زمین میدن به یکی، باغ از یکی، خانه از یکی، اینها قیمتای نه یکیه؟ نه. اینجا هر کدام از حق خود که تیر میشه در حقیقت همون حق خود معامله میکنه، در بدل او چی؟ مال دیگه ای که میگیره. و این خود مبادله مال به مال به ترازی معنای چی میشه؟ بی. بی تفسیر تعریف چیه؟ مبادله المال بالمال بالترازی. این خب بی شد دیگه. و به این خاطر پس ترازی شرطه، بعد راضی باشن که تقسیم صورت بگیره. احکام زورکی یعنی نمیشه. احکام قسمت الاعیان المشترکه، احکام تقسیم اعیان و مشترک، یعنی قسم اول توضیح میده. و نذکر فی ما یلی طرفا من احکام القسمت اعیان المشترک، بعضی میگه اینجا توضیح میده. اولا القسمت قد تكون من القاضی، گاهی اوقات تقسیم از قاضی است، و امینه و از امین قاضی است، به اذن قاضی. قاضی اگه تعیین کرده گفته برو تو تقسیم کن. و قد تكون من الشرکاء عند التراضی، گاهی اوقات خود شرکا بین خود تقسیم میکنن، راضی ان به هم دیگه. یعنی خلاصه پس یا قضاء القاضی است یا بالتراضی است، یکی از این دو تا لازم. فان كانت القسمه من القاضی عند المرافعه الیه، به قاضی مرافعه شده، مراجعه شده، میخواد تقسیم کنه. فان كانت في القسمه منفعه، اگر در قسمت منفعتی برای شرکا بود فانه یقسم. و ان كان فيه ضرر، یا اگر ضرری بود، مثل که حمام گفتیم 2 تا کنن، یا تانگ تیلر تقسیم کنن که به درد هیچ کدام نمیخوره، ضرر است. او لا حاجت لهم الی ذلك، یا دید که اینا هیچ حاجتی ندارن، پس معلوم میشه تقسیم بنابرای بعضی عقده ها و بعضی بد اخلاقی هاست. فانه لا یفعل، قاضی میگه من کار ندارم، اختیار خودت داری، چون کار شما کار درستی نیست. و این تراضی علیه، حتی اگر همه راضی باشن به قاضی مراجعه بکنن، قاضی تقسیم نمیکنه. قاضی میگه بین خود شما بین خود تقسیم کنید، وقتی راضیین دیگه پیش ما چرا آمد. فان كان بین الاثنين حمام، مثلا اگر حمامی بود و طلب من القاضي قسمته فانه لا يقسم، لان في القسمه ضررا، لانه لا يمكن الانتفاع ببعض الحمام دون البعض.
ولو قسما بانفسهما جازه، خودشان تقسیم کردن جایزه. لولایت مع انفسهما، چون بر نفس خود ولایت دارند. اما قاضی که ولایتی که داره ولایت ضرر نیست، ولایت چیه؟ نفع. و کذا الحکم فی البیت الواحد، یک خانه یا یک ثوب واحد، لباس واحده، یا یک دانه جوهر گران قیمت واحده، این بیایم تقسیم کنیم، بزنیم 4 تا تکه اول بشکنم، دیگه به دردش کدام نمیخواد، اصلا دیگه دانه گرانبهای باقی نمیمونه. قاضی کار نمیکنه. لا تجوز القسمه من القاضی ولو طلب منه القسمه لا يفعل ولو قسم بانفسهما جاز. و كذا لو كان بين الاثنين دار، همچنین بین دو نفر خانه است، لاحدهما فيه شقص قلیل، یکی از اینا یک حصه کمی داره، شقص یعنی حصه. خانه فرض کنیم 300 متره، 20 متر از یک نفر شده، الان همون 20 متر میگه تقسیم کنیم، به همون 20 متر میخواد همین خانه کلا چیکار کنه؟ خراب کنه. ان طلب صاحب القلیل لا يقسم لانه لا فائده فيه و ان طلب صاحب الكثير يقسم، ها او صاحب کثیر تقسیم کنه حق داره، به او فایده میرسه. ولو قسم بانفسهما جاز، بین خود تقسیم کردن جایز است. انواع المقسوم، ببینیم ما اول گفتیم تقسیم قسمت به دو قسمه، یکی قسمت اعیان، یکی قسمت منافع. قسمت منافع بعداً میخوانیم، باز با آخر میگه النوع الثانی من انواع القسمه، آخر فعلا هنوز بحث ما در داخل قسمت اعیانه. در بخش قسمت اعیان میگه باز مقسوم به دو قسمه، یعنی این به ذاتی که تقسیم میشه. و المقسوم نوعان، عقار و منقول، یا عقار است یا منقول است. فإن حضر الشركاء عند القاضي، اگر شریکا حاضر بودن در حضور قاضی، و فی ایدیهم دار او ضیعه، یک خانه دارن یا یک زمینی دارن، فادعوا انهم ورثوها عن فلان، ادعا کردن که این را میراث بردن از فلانی، آمدن پیش قاضی گفتن این خانه از ماست، به میراث رسیده برای ما، بین ما تقسیم کن. امام ابو حنیفه گفته تقسیم حق نداره بکنه. چرا؟ وقتی این نفر میگه که این میراث رسیده، دلیلی که از طرف امام ابو حنیفه رحمه الله گفتن همیه، گفتن وقتی ادعا میکنه که میراث رسیده، در میراث باز حقوق دیگه وجود داره، میتونه دیگه ورثه باشن و این مال شاید که وصیت در او باشه، شاید در این مال قرض باشه و احکام دیگه ای باشه. لحاظا اول باید ثابت بشه، یعنی اینا خود اینا در حقیقت اعتراف کردن، اقرار کردن که این مال از یک شخص دیگه ای که مرده، خب مرگ او باید ثابت بشه. چون اینا وقتی میگن مرده، اعتراف بر غیر میکنن یا اعتراف بر خود میکنن؟ اقرار بر غیر میکنن. قاضی بعد گفتن ثابت بشه برای که او شخص دیگه واقعا مرده، او تحقیق میکنه، شاهد که آمد، بعداً باز تقسیم میکنه. لم يقسمها القاضي عند ابي حنیفه رحمه الله حتى يقيم البينه على موت الفلان، تا اینکه بینه ثابت بشه و عدد ورثه مشخص بشه. اما یاران گفتن نه، این حرفا نیست، قاضی تقسیم خود بکنه، اما در سندی که تقسیم میکنه نوشته کنه که بنابر اقرار خودشون این تقسیم صورت گرفته. فردا اگر مدعی پیدا شد که نه چنین و چنان بوده، خب سندی که گذاشته شده پس ملک از اونا پس میگیرن، نیازی نیست. و قال رحمهم الله يقسمها القاضي باقرارهم و يشهد انه قسمها باقرارهم. اما خب حرف امام ابو حنیفه مشخصه، حرف صاحبین مشخصه، اما جالبیه که در باب منقول امام ابو حنیفه به قول خود نمیمانه، میای طرف کی؟ صاحب. اگه منقول بود مال میراثی تقسیم میشه باز، خب چرا همون علت که اینجا هم هست؟ دلیلی که ذکر کردن گفتن منقول میتونه احتمال ضایع شدن داره، به این خاطر زودتر تقسیم شه، که این دلیل نمیفهم، خیلی چندان دلنشین نمیشه تفاوت. ولو كان ذلك في عروض او شيء منقول فانه يقسم باقرارهم بالاتفاق. اینجا میشه، یعنی صاحبین که مشکل نه حله، مشکل میمونه سر قول امام ابو حنیفه. و این حضروا، اینا همه در باب میراث بود، اما اگه جمع شدن گفتن ما این ملک خریدیم، خب درسته، به اقرار خود اینا ذلیت هم هستن. قول ذلیت چیه؟ مطالعه اعتبارات دیگه، اینجا اعتراف بر غیر چی نکردن دیگه، مالی ما خریدیم. ولو حضروا وادعوا انهم اشتروا العقار وطلبوا القسمه فانه يقسم بينهم بالاقرار بالاتفاق. وكذا اذا طلبوا القسمه ولم يذكروا كيف انتقل العقار اليهم، میگن همین مال از مال این ما تقسیم کنیم، به چی دلیل، از کجا به دست آوردیم، اختیار خود داریم، خریدیم، بخشش کرده کسی به ما، هر کار میخوای شده، سبب رو بیان نمیکنه. سوم و اذا كان في الورثه كبير، دنباله بحث ان شاء الله در درس آینده میخوانیم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت
استغفرک و اتوب الیک.